تو نیکی میکن و در دجله انداز که ایزد در بیابانت دهد باز. و یا اینکه بهتره بگم تو به عنوان ترانسمیتر دیتای ارسالیت رو در شبکه کست کن تا هم شبکه‌ای ها در شبکه دیتا رو رسیو کنند. باز به نام یگانه هستی بخش درود بر شما دوستان خوبم. همونطور که متوجه شدید توی این ویدیو میخوایم درباره مفهوم کست در شبکه صحبت کنیم. اینکه کست چیه، چند نوع کست داریم و این کست ها کجاها کاربرد دارن و چطوری میشه اونها رو شناسایی کرد و ارتباط اونها با آی پی هایی که در جلسات قبل یاد گرفتیم چیه. هم تئوری های اون رو بررسی میکنیم و هم چند تا نکته عملی در رابطه با اونها بیان میکنیم. پس بدون معطلی بریم به سر وقت کارمون. مفهوم کست یعنی چی؟ بیاید نگاهی بندازیم به شباهت‌های کلمه کست در زبان تخصصی شبکه‌های کامپیوتری و زبان انگلیسی روزمره. در زندگی روزمره کست رو به معناهای مختلفی استفاده می‌کنیم، از جمله به معنای هنرپیشه و بازیگر یا لیست بازیگرها و حتی گچ گرفتن اندام شکسته و پخش کردن و انداختن و پرتاب کردن. مثلا وقتی میگیم که a cast list یعنی لیست هنرپیشه ها، یا the supporting cast یعنی بازیگران نقش مکمل، یا وقتی میگیم که his legs in a cast یعنی پاش توی گچه. ولی یکی دیگه از معانی کست انداختنه، مثل انداختن نور. مثلا انداختن یه سایه رو میگیم cast shadow، یا انداختن لنگر توی آب رو میگیم cast anchor، یا انداختن نور رو روی جایی میگیم cast the light into somewhere or on a something. اما توی شبکه ما از معنی انداختن و پرتاب کردن اون استفاده میکنیم. انداختن داده روی کابل شبکه، روی مدیای شبکه، به این قصد که اون سمت دیگه مدیامون، اون سمت دیگه کابلمون یک دستگاه باشه و پکت داده رو بگیره. در حقیقت وقتی که یه دستگاه داده به شبکه ارسال میکنه، اونا رو میندازه در شبکه تا توسط دستگاه یا دستگاه‌های دیگه دریافت بشه. به این کار میگیم کست. گاهی اوقات توی زبان فارسی کلمه پخش رو براش استفاده میکنن، گاهی اوقات انتشار. من توی صحبتام از کلمه انتشار استفاده میکنم. به دستگاهی که ارسال رو انجام میده میگیم فرستنده یا ترانسمیتر، و به دستگاهی که اطلاعات رو میگیره میگیم رسیور، و به واسطه‌ای که این انتقال رو انجام میده میگیم مدیا. مدیا که خاطرتون هست توی ویدیوی اول در موردش صحبت کردیم و معرفیش کردیم. لینکش رو میگذارم این بالا و توی توضیحات که اگر خواستید به اونجا مراجعه کنید و یک بار دیگه مرورش کنید. پس اصطلاح پخش کردن و منتشر کردن رو میتونیم برای کست در نظر بگیریم. انتشار پکت‌های داده در شبکه. اما در دنیای شبکه‌های کامپیوتری کست رو به مفهوم انتشار داده‌ها و ارسال اطلاعات و پخش اونها میگیریم. وقتی یه دستگاه داره داده رو ارسال میکنه در شبکه، در حقیقت اونها رو میندازه توی شبکه و با توجه به تنظیماتی که انجام میده، این داده‌ها ممکنه به یک یا چند یا همه دستگاه‌های شبکه برسه. اما انواع کست انواع مختلفی داره، ولی توی شبکه‌های لن کست ها رو به 4 دسته اصلی تقسیم میکنیم: برودکست، مولتیکست، یونیکست و انیکست. در کست همیشه ترانسمیتر یک دستگاه است، فقط یکی، just one. ولی دریافت کننده داده ها میتونن همه دستگاه های شبکه باشن، یا چند تا دستگاه باشه، یا فقط یک دستگاه. نوع اول برودکست. به برودکست میگیم انتشار یک به همه، یا به انگلیسی one to all، یعنی ارسال کننده داده رو میفرسته و همه دستگاه ها پکت داده رو دریافت میکنن. مثلا یه سالن سخنرانی رو در نظر بگیریم. سخنرانی که میره پشت تریبون و شروع به صحبت میکنه، تمام اون افراد سالن صدای ایشون رو میشنون. به این روش پخش کردن صحبت ها میگیم برودکست یا پخش همگانی. وقتی که یک دستگاه اطلاعات رو ارسال بکنه و همه دستگاه های شبکه اطلاعات رو دریافت بکنن. حالا فرض کنیم که توی اون سالن یک نفر جوری صحبت میکنه که فقط از اون جمعیت مثلا 500 نفره فقط 10 نفر صداش رو بشنون، 10 نفر خاص. این نوع کست رو بهش میگیم مولتیکست یا پخش چندتایی، یا پخش یک به چند، یا به انگلیسی one to many. و اگر توی صحبت کردن یک نفر اطلاعات رو ارسال کنه و فقط یک نفر اطلاعات رو دریافت کنه، بهش میگن یونیکست یا پخش یکتایی، one to one، یا همون پخش یک به یک. مثل اینکه توی همون سالن یه نفر رو در نظر بگیریم.
که با یک نفر دیگه طوری مشغول صحبت هستش که هیچ کی به جز مخاطبش صحبتاش رو نمیشنوه. یا اینکه یه نفر رو در نظر بگیرید که یک یادداشت می‌نویسه و برای یک نفر دیگه ارسال میکنه توی همون سالن، در یک گوشه دیگه اون سالن، و اون شخص مورد نظر یادداشت رو میگیره، باز میکنه و میخونه و هیچ کس از این دیتایی که در یادداشت هست مطلع نمیشه به جز همون شخص خواننده. به این نوع کست میگیم یونیکست یا ارسال یک به یک، یا به انگلیسی one to one، که بهترین حالت صحبت کردن در شبکه محسوب میشه، چون توی اون سالن 500 نفره همه میتونن همزمان با هر کی که بخوان صحبت کنن و صداشون مزاحم صحبت‌های دیگران نمیشه. در حالی که این مزاحمت درباره برودکست صادق نیست و اگه یه نفر توی سالن برودکست کنه، یعنی پشت تریبون صحبت کنه، عملا در شبکه دیگران تا وقتی صحبتاش تموم نشه نمیتونن هیچ صحبتی کنن. خب حالا فرض کنیم توی ردیف جلوی اون سالن یه نفر میخواد یه یادداشت بنویسه ولی خودکار نداره. از بغل دستیش میپرسه خودکار داری؟ بغل دستیش چون خودکار نداره روش رو میکنه به اون یکی کنار دستیش و از اون سوال میکنه، میگه خودکار داری؟ و اون هم به همین ترتیب. این داده خودکار داری خودکار داری خودکار داری همینجوری پخش میشه تا برسه به یک نفر که خودکار داره توی اون ردیف. اون میگه بله دارم و خودکارش رو میده به کنار دستیش و دیگه بر نمیگرده به نفر بعدیش و از اون سوال بکنه که خودکار داری. به این طرز انتشار که انقدر ادامه پیدا میکنه تا زمانی که کار مورد نظر انجام بشه و اونقدر دست به دست میره تا برسه به اولین دستگاهی که کار رو انجام میده، بهش میگن انیکست یا یک به نزدیکترین دستگاه، نزدیکترین دستگاهی که کار رو انجام میده، یا به انگلیسی one to nearest. خب دوستان، همونطور که میبینید توی یک شبکه، توی یک سالن انواع کست مرتب استفاده میشه: برودکست، مولتیکست، یونیکست و انیکست. حالا بریم سر وقت کاربردهای کست ها. ببینیم کست ها کاربردهاشون چی هست و چطور تشخیصشون بدیم. بسیار خوب، اجازه بدیم بریم به سر وقت برودکست و شیوه شناسایی برودکست رو بررسی کنیم. اگر ما یک شبکه داشته باشیم و دستگاه‌های متعددی فرض کنم به این شبکه متصل هستن، حالا توی این شبکه پر سیستم ما دو تا سیستم داریم که آی پی هاشون 192 168 71 هست /24، یعنی ماسک 3 تا 255 سه. آی پی دستگاه بیم 192 168 72 هست، اون هم /24. هر وقت دیتایی بخواد از دستگاه A ارسال بشه به دستگاه B، به صورت یه پکت دیتا ارسال میشه، مثل یه پاکت نامه. این پاکتی به فارسی میگیم پاکت، که در حقیقت همون کلمه پکت هست به زبان انگلیسی. بنابراین هم پاکت من بگم درسته، هم پکت بگم اون هم درسته. تلفظ دو تا زبان مختلف هست. حالا این پکت رو وقتی که میخواد ارسال بشه، یک جاییش نوشته شده from، یعنی آدرس فرستندش، از کجا داره میره. from یعنی از. و یک جایی نوشته شده to، آدرس گیرندش، به کجا داره میره. میتونم from رو بخونم از این آدرس تو به کدام آدرس. طبیعتا این پکت وقتی که داره از دستگاه A ارسال میشه به دستگاه B، آدرس فرستندش 192 168 71 هست و آدرس گیرندش هم 192 168 72. اگر این پکت، چنین پکتی که توسط A داره ارسال میشه، فقط توسط B دریافت میشه، به این روش ارسال میگیم روش یونیکست، یعنی ارسال یک به یک. اما گاهی اوقات نیاز میشه توی شبکه که دستگاه A پکت رو برای تمام کامپیوترهای توی شبکه ارسال بکنه. در چنین مواقعی دو روش برای ارسال وجود داره، یعنی دو راه وجود داره که ارسال برودکست انجام بشه. یک راه این هست: آدرس گیرنده رو
قرار بدن 4 تا 255. 4 تا 255 رو بهش میگیم آدرس برودکست لایه 2. یک راه دیگهش هم اینه که ما بیایم نت آیدی فرستنده رو بهش توجه کنیم. همونطور که میدونید 192 168 71 آدرس فرستنده است و میدونیم که با توجه به این که کلاس سی هست این قسمتش نت آیدی محسوب میشه و این قسمت هست آیدی هست. اگر شما بیایید آدرس نت آیدی رو بنویسید و بعد به جای قسمت هست آیدی مقدار 255 بگذارید، به این آدرس میگیم آدرس برودکست لایه 3. به این ترتیب شما میتونید برای یونیکست از یک آدرس پرایویت تگ استفاده کنید و برای برودکست 2 تا آدرس میتونه استفاده بشه. یکی برودکست لایه 2 و دیگری برودکست لایه 3. ساختن برودکست های لایه 2 راحت و ساده است. همیشه کافیه شما 4 تا 255 بگذارید میشه آدرس برودکست لایه 2. برای ساختن برودکست لایه 3 که برودکست های لایه 3 با توجه به نت آیدی ساخته میشن. اگر یادتون باشه ما در رابطه با کلاس ها صحبت کردیم. کلاس A و B و C رو صحبت کردیم. گفتیم توی کلاس A نت آیدی یه دونه آکتته و بقیه قسمت ها اهمیتی نداشت. برای ساختن برودکست کلاس A کافی شما نت آیدی رو بنویسید و به جای اون قسمت هایی که اهمیت نداره 255 بگذارید. یعنی نت آیدی 3 تا 255 که البته با دات از هم دیگه جدا شدن میشه برودکست کلاس A. کلاس B اگر خاطرتون باشه تشکیل شده بود از 2 تا آکتت و بقیه قسمت ها اهمیتی نداشت. برای ساختن برودکستش کافیه شما نت آیدی 2 آکتتیتون رو بنویسین و 2 تا 255 بنویسین و به همین ترتیبم میتونید تشخیص بدین که برودکست کلاس C تشکیل شده از یه دونه 255 چون ما آمدیم و به این شکل تعیین کردیم محدوده های IP. اینها میشه برودکست کلاس های مختلف. خاطرتون باشه که این داره از /24 استفاده میکنه، این /16 و این / هست. برودکست ها به این شکل برای IP های کلاس فول هستن. ما بحث‌های مفصلی در آینده خواهیم داشت، در آینده خیلی نزدیک، در مورد سابنتینگ و CIDR و استفاده از IP های کلاسلس. در اون هنگام یاد میگیریم چه شکلی به صورت BT محاسبات رو انجام بدیم و برودکست های کلاسلس رو هم تشخیص بدیم. در حال حاضر توی این سطحی که داریم کار میکنیم ما تمرکزمون روی برودکست های کلاس فول است. بسیار خوب. IP های یونیکست رو تشخیص دادیم، IP های برودکست رو هم تشخیص دادیم، IP های مولتیکست رو هم باهاش آشنا شدیم. اگر خاطرتون باشه گفتیم که کلاس D که محدوده های 224 تا 239 هست و قسمت های دیگرش اصلا اهمیتی نداشت، کلاس کاملا استفاده میشه برای کارهای مولتیکست. بنابراین شیوه تشخیص مولتیکست ها هم ساده است. در رابطه با انیکست توی بحث‌های مربوط به IP ورژن 6 مفصل صحبت خواهیم کرد. خاطرتون باشه انواع کستی که ما داریم برودکست، مولتیکست، یونیکست و انیکست هست. از این 3 نوع کست 3 تای اول در IP های ورژن 4 استفاده میشن و 3 تای آخر در IP های ورژن 6. IP ورژن 6 برودکست نداره و IP های ورژن 4 انیکست ندارن. بنابراین
بحث و بررسی مربوط به انیکست رو توی IP ورژن 6 انجام خواهیم داد. اجازه بدین تا یه کار عملی کوچیک انجام بدیم تا مروری باشه بر آنچه که در این جلسه یاد گرفتیم. من خط فرمان رو باز میکنم، دکمه ویندوز R رو میزنم تا پنجره ران باز شه، تایپ میکنم CMD و اوکی. پنجره خط فرمان که ظاهر شد، با زدن CD بکسلش و CLS صفحه رو تمیز میکنم. دستوری داریم به اسم ARP-A. دستور ARP-A جدول ARP رو نمایش میده. اینکه ARP چه هست و چه شکلی کار میکنه و این جدول چه اطلاعاتی رو بهتون میده، با امید خدا توی ویدیوهای ARP بهتون توضیح خواهم داد و وقتی بارگذاری شد لینکش رو حتما تو توضیحات این ویدیو براتون خواهم گذاشت. اما اون نکته‌ای که اینجا اهمیت داره اینه که جدول ARP نشون دهنده IP دستگاه‌هایی هست که آخرین پکت ها رو برای شما ارسال کردن. توی جدول ARP آدرس ارسال کننده هایی که در 3 دقیقه گذشته برای شما پکت ارسال کردن موجود هست. اگر یه نگاهی به اینها بندازید میبینید که به عنوان مثال این IP 192 168 140 255 با توجه به اینکه کلاس C هست یک دونه 255 داره، یعنی این آدرس یک آدرس برودکست هست. یه آدرس برودکست دیگه هم دارید، این آدرس 4 تا 255 برودکست لایه 2 هست و این آدرس برودکست لایه 3 هست. به همین ترتیب باز اگر نگاهی بندازیم اینجا IP های دیگه هم ممکنه ببینید. مثلا این IP های 224 IP های مولتیکست هستن. اگر خاطرتون باشه IP های مولتیکست IP های از 224 تا 239 همگی IP های مولتیکست بودن. بنابراین این رنج الان رنج IP های مولتیکست. این IP یک IP یونیکست هست. از کجا تشخیص میدم که یونیکسته؟ از اون جایی که یک IP کلاس C و برودکست هم نیست. با توجه به اینکه شما IP های برودکست و مولتیکست رو میشناسید، IP یونیکست رو خیلی راحت میتونید تشخیص بدید. وقتی یک IP مولتی نباشه، برود هم نباشه، قطعاً یونیکست هست. به این ترتیب این IP یونیکسته، این IP برودکست لایه 3، این IP ها IP های مولتیکست، این IP برودکست لایه 2 و پایینی ها هم به همین ترتیب به نوعی تکرار خواهند شد. باز نکته دیگه‌ای که بهشون توجه داشته باشین این هست، جدول ARP توی 3 تا ستونش، ستون اول IP دستگاه‌هایی که برای شما بسته فرستادن رو نشون میده، توی ستون دوم آدرس مک اونها رو، فیزیکال آدرس اونها رو نشون میده. اگر توجه کنین IP هایی که برودکست هستن مک آدرسشون به صورت 6 تا FF نمایش داده میشه. بنابراین اگر شما مک آدرسی رو دیدین به این شکل، قطعاً بدونین که IPش برودکست هست. حالا چه برودکست لایه 2 باشه چه برودکست لایه 3، نتیجه اون توی فیزیکال آدرس 6 تا FF هست که انشالله جزئیات بیشترش رو هم تو بحث های مک آدرس و هم توی بحث های مربوط به ARP خواهیم خوند. خیلی کوتاه اینو بیان کنم که ARP پروتکلی هست که وظیفه‌اش تبدیل IP به مک آدرسه. تبدیل IP به فیزیکال آدرس هست. یعنی اینترنت آدرس IP آدرس رو به فیزیکال آدرس تبدیل میکنه. بسیار خب، مطالب این جلسه‌مون به پایان رسید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و از اون لذت برده باشین. اگر این ویدیو براتون مفید بود و اونو دوست داشتین، من ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و اگر تا به حال سابسکرایب نکردید لطفاً سابسکرایب کنید تا ویدیوهای آینده هم بهتون اطلاع داده بشه. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار. من کاظم نیسی هستم و شما تماشاگر یکی از ویدیو درس‌های پک جامع کامپیوتر، شبکه و امنیت بودید. امیدوارم این ویدیو درس برای شما مفید بوده باشه. تا ویدیو درس دیگه شما رو به یگانه بزرگ میسپارم. مرامتون عشق، عشقتون ماندگار.